استارتاپ کی به بیزینس واقعی تبدیل میشه؟ سوالی که میخوام تو این اپیزود بهش جواب بدم. پس با من همراه باشید. سلام علیکم، من مانوئل هستم و تو این کانال در مورد استارتاپ ها و کسب و کارهای اینترنتی صحبت میکنم. اگه به این مباحث علاقه‌مند هستین کانال رو سابسکرایب بکنین، زنگوله هم بزن که هیچ ویدیویی رو از دست ندی، لایک و کامنت هم که فراموش نشه. کی یه استارتاپ تبدیل به بیزینس میشه؟ یک سوالیه که همیشه از من دارن میپرسن و خیلی هم مهمه. آیا مثلا دیجیکارا، اسنپ و امثال هم واقعا استارتاپ به حساب میان؟ آیا به اینا استارتاپ گفته میشه؟ جواب خیره. چرا؟ ما زمانی میخوایم بگیم که یک استارتاپ تبدیل به بیزینس شده که بیزینس مدلش رو پیدا کرده باشه. به همین راحتی. یعنی خروجی اصلی عمر یک استارتاپ میشه بیزینس مدلش. بیزینس مدل یعنی چی؟ مشتریت کیه، مسئلهش چیه، ارزش پیشنهادی تو چیه، راه حلت چیه، کانالت چیه، جریان درآمدی چیه، ساختار هزینه چیه، سنجای کلیدی چیه و در نهایت مزیت ناعادلانه یا unfair advantage چیه. اصلا نمیدونید بوم ناب چیه یا اصلا بیزنس مدل چیه؟ این اپیزود رو بهت پیشنهاد میکنم. عملا یک استارتاپ یک سازمان موقته که تو شرایط عدم قطعیت و ریسک بالا به دنبال بیزنس مدله که 3 تا ویژگی داشته باشه: پایداری، تکرارپذیری و مقیاس پذیری، که یک رشد سریع رو تجربه بکنه. حالا این 3 تا ویژگی نمیدونی چی؟ این اپیزود به دردت میخوره. پس زمانی که یک استارتاپ جواب همه اینا رو پیدا کرد دیگه عملاً میتونیم بگیم که یک بیزینس به حساب میاد. اما اتفاقات دیگه هم باید بیفته. مثل چی؟ مثل این که دیگه وابستگی به سرمایه‌گذارش کم شده باشه. یعنی دیگه نیاز به برن کردن یا سوزوندن پول سرمایه‌گذار نداشته باشه. زمانی که نقطه سر به سر رو رد کرده باشه. اما مرحله دیگه چیه؟ زمانی که ما دیگه به رشد سریع فکر نمی کنیم، رشد به هر قیمتی رو بهش فکر نمی کنیم، چون میدونیم ما به عنوان یک استارتاپ وارد یک بازار ناشناخته میشیم و باید با رشد سریع تا میتونیم اون قله رشدمون رو زیاد و زیاد و بالا و بالاتر بکنیم تا بتونیم یک رشد انفجاری رو تجربه بکنیم. زمانی که دیگه این رشد اتفاق افتاده و یواش یواش ما به دنبال یک رشد پایدار هستیم، اون زمانیه که ما دیگه میتونیم بگیم شما به یک بیزینس تبدیل شدید. اما مرحله دیگه یا نشونه دیگه که ما میخوایم بگیم که یک استارتاپ تبدیل به یک بیزینس شده، زمانیه که شما دیگه فرایندهای سازمانی، ساختار سازمانی از حالت حالا اون عدم قطعیت و سعی و خطا خارج شده و داره یک ساختار منظم ساختارمندی رو پیدا میکنه و این خیلی مهمه. یعنی اینکه شما یواش یواش دیگه نمیدونم یک ساختار سازمانی درست دارید، فرآینداتون درسته، دیگه اون استارتاپی که خیلی در به صورت اجایل اومده یه مشکلی رو سریع حل بکنه اونا نیستید دیگه. یواش یواش دارید ساختار ایجاد میکنید و متاسفانه یه جای بوروکراسی هم اضافه میشه بهش که حالا باید سعی کنیم این تا میتونیم اون سازمان رو اجایل نگه داریم یا چابک نگه داریم. اما یکی از مهمترین بخش هایی که توی فرایند رشد استارتاپ ما داریم و اگه به اون رسیدیم میتونیم بگیم دیگه شما استارتاپ نیستی و بیزینس هستی، زمانیه که پروداکت مارکت فیت رو رد کردی، وارد مرحله اسکیل اپ شدی و اون رشد رو داشتی. پس مرحله پروداکت مارکت فیت و اسکیل اپ میتونه یکی از نشونه های این باشه که شما دیگه تبدیل به بیزینس شدید. چرا؟ چون عملا وقتی که یک استارتاپ رشد کرده و اسکیل اپ رو تجربه کرده میتونیم با قطعیت بگیم که رسیده به اون بیزینس مدلی که ویژگی پایداری، تکرارپذیری و مقیاس پذیری رو داره. خب بر اساس مواردی که توضیح دادم، به نظر شما استارتاپ های بزرگ، حالا کسب و کارهای بزرگ که ما به عنوان استارتاپ میشناسیم واقعا استارتاپ هن؟ بیایم با هم بررسی بکنیم. اسنپ تاکسی اینترنتیش میتونیم بگیم دیگه استارتاپ به حساب نمیاد و یک بیزینس شکل یافته، کلی نیروی انسانی، ساختار سازمانی طویل و همه اینا دلیلی هستش که ما میخوایم بگیم که این تاکسی اینترنتیش دیگه بیزینس به حساب میاد. بریم جلوتر. اسنپ فود، بله
دیگه استارتاپ نیست، یک شیری از بازار پیدا کرده، یک رشدی کرده، پس دیگه استارتاپ به حساب نمیاد. بریم جلوتر. اسنپ مارکت. بله، اسنپ مارکت شاید 1-2 سال پیش زمانی که یک ایده بود و هنوز بیزنس مدلش شکل گرفته نبود و هنوز پروداکت مارکت فیت نشده بود، میتونستیم بگیم که بله استارتاپه. اما وقتی که گذشت و رسید به این جایی که الان هست، دیگه ما میتونیم بگیم که این یک بیزینس هستش. اما در اسنپ آیا میتونیم بگیم که اون اسنپ پروش استارتاپه؟ بله، با یک کم و زیاد کردن بله، چون یک استارتاپ یک ایده جدیدیه، داره شکل میگیره، خود هنوز نمیدونه جریان درآمدش کجاست و داره تست و خطا، سعی و خطاهاش هم انجام میده، ولی عملا دیگه پروداکت مارکت فیت هم داره رد میکنه و میخواد وارد بحث بیزنس شدن بشه. پس میتونیم بگیم حتی توی یک سازمان عریض و طویلی مثل اسنپ هم میتواند استارتاپ های کوچیکی ایجاد شود، ایده کوچیکی ایجاد شود و کم کم تبدیل به بیزینس شود. همینطور مثال داریم، مثلا بیزینس لاین طلایی که اضافه شده به اسنپ که جدیداً اضافه شده، اون هم میتونه یک استارتاپ به حساب بیاد و همینجوری موارد این شکلی. یعنی هر ایده جدیدی که وارد اون سازمان میشه به نگاه استارتاپی بهش میشه نگاه کرد تا پروداکت مارکت فیت و اسکیل اپ رو تجربه کنه، دیگه تبدیل به یک بیزینس بشه و ساختارش ثابت باشه و منظم بشه. حتی تو دیجیکالا هم همین اتفاق میتونه بیفته. دیجیکالا هم ابتدا در زمان شکلی برای یک استارتاپ بود، ایده داشت، سعی و خطا میکرد، ولی وقتی که دیگه بزرگ شد و رشد کرد و پروداکت مارکت فیت شد و بازار رو گرفت و یک شیر بزرگی از بازار گرفت، دقیقاً میتونیم بگیم دیگه بیزینس نشده. اما مثلا همین مگنتش، دیجیکالا مگنت یا همون بیزنس لاین مگنتش، میتونیم بگیم همچنان هم استارتاپه و به نظر من هم هنوز به اون پروداکت مارکت فیت نرسیده و هنوز اون رشدی که خودشون مد نظرشونه نرسیده. این میتونه گواه این باشه، شما برید تو سایت مثلا تعداد لایوایی که دارید به صورت زنده میبینید خب تعدادش کمتره و اون رشدی که مد نظر بوده هنوز تو اون استیج نرسیده و هر احتمالاً شاید مثلا چند ماه دیگه، 1 سال دیگه این اتفاق بیفته. یه مثال دیگه همین این سمینار خودمون. این سمینار هم میتونیم بگیم که تقریبا تبدیل به بیزینس شده. ما حدود 98 99 میتونیم بگیم استارت جدی این سمینار به حساب میاد، 98 به ویژه، و تقریبا میتونم بگم تا همین پارسال ما بیزینس مدلمون مشخص نبود و نهایتاً بیزینس مدلمون روی جریان درآمدی تبلیغات فیکس شد. یا تا همین دیر 2 سال پیش ما تبلیغات برامون اصلا شیر درآمدی نداشت، ولی الان تبدیل به 70% درآمد ماهیانه ما از سمت تبلیغات شده. پس در نظر بگیرید حتی یک استارتاپ، یک ایده مثل این سمینار هم میتونه 3-4 سال استارتاپ باشه. من نمیگم مثلا 2-3 سال 4 سال چیز درستیه ها، ولی این اتفاق در این سمینار افتاد دیگه. خب چون حالا زیادم بازار رقابتی نه و بلوشن بود یه جورایی و این اتفاق افتاد، ما تونستیم مثلا حتی تا 2 سال پیش هم به سعی و خطامون ادامه بدیم، نهایتا به یک بیزنس مدل ثابتی برسیم. خب اگه بخوام صحبتامو جمع‌بندی بکنم، چه چیزی کمک میکنه که یک ایده یا یک استارتاپ خیلی سریع به بیزنس تبدیل بشه؟ خب پر واضحه، تزریق خیلی زیاد پول و سرمایه به یک استارتاپ میتونه این طول عمر تبدیل شدن بیزینس به استارتاپ به بیزینس رو کوتاه بکنه. تجربه فاندران، تجربه اون تیم ایجاد کننده میتونه خیلی خیلی کمک بکنه که این زمان تایم تو مارکت و این زمان تبدیل شدن به بیزینس به طرز ایجاب آوری کم بشه. یا مثلا استارتاپ استودیوها یا بیزینس های بزرگی مثل اسنپ، اوبر میتونن برانچ ها یا بیزنس لاین های مختلف خودشون رو سریعتر داشته باشن چون به هر کلون هستن، یا اینکه اصلا خود راکت اینترنت فرآیندهای آماده، فاندران کاربلد، جریان آماده، اینا خیلی به اینکه زمان تبدیل یک استارتاپ به بیزینس کوتاه بشه میتونه خیلی کمک بکنه. خب تا اینجا که اومدید، اگه علاقه‌مند به این موضوعات هستید و این کانال رو هنوز دنبال نکردید، دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله هم بزنید که هیچ ویدیویی رو از دست ندید، لایک هم یادتون نره. دمتون گرم، تا ویدیو بعدی، فعلا.